चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह मेरे खुदा, मेरे खुदा. اما بازم دخترم، من که میگم به دانیال همه واقعیت رو بگو، تا اینکه وقتی فهمید نسبت بهت بدگمان و بدبین نشه که بهش دروغ گفتی. دانیال پسرم بیا. راستش خاله دیگه باید بریم، برای همین اومدم دنبال ویدا. اگه حرفاتون مهمه من میتونم بیرون منتظر بمونم. نه پسرم، حرف مهمی نداشتیم، صحبتای همیشگی بود. ویدا دخترم برو خونه، همیشه شاد و خوشحال باشی. بیا به سلامت. خدافظ مامان. اون نسیم چقدر آدم مغروریه. ما همیشه با مردم صمیمی رفتار میکنیم، شوهرش چقدر آدم آرومیه. احتمالا نسیمه رو شوهرش خیلی تسلط داره. مامان بعضی آدم هستن که رفتارشون متفاوته. شما چرا کنجکاو هستی؟ آخه برای چی نباشم؟ بالاخره اونا فامیلای عروسمونن. راستی ویدا دخترم، اونا چی کارتونن؟ اون زن عمومه. عمو؟ چنی؟ اما اون که میگفت باهاتون رابطه یه فامیلی دوری داره. نمیدونم زنمو چرا اینو گفته، اما زنمو یه تنیمه. مامان خب ما هم فامیلایی داریم که ما رو غریبه میدونن. این که چیز عجیبی نیست آخه. خب بهتره دیگه ما بریم باشه؟ آره پسرم، دیگه بریم خونه، خیلی اینجا موندیم. بیاین. سائم پسرمون بود. توی خونه زندگی میکردیم. از بچگی دوستای خیلی صمیمی بودیم. دوستیمون به مرور زمان به عشق و محبت تبدیل شد. یه لحظه هم نمیتونست بدون من بمونه. به همون شدتی که اون منو دوست داشت، زنمو همونقدر از من متنفر بود. زنمو و آبجی فریحه هیچ وقت نمیخواستن ازدواج کنیم. بعد سائم که واقعا دیوونه من بود، میخواست قبل از آمریکا رفتنش هر جور شده با من ازدواج کنه. جلوی لجبازیاش زنمو به زور کوتاه اومد. عمو منو خیلی دوست داشت، مهربون بود. منم دخترش بودم. زنمو راضی شد، اما فقط برای عقدمون. اما سائم انگار از اول برنامه داشت که اون روز عروسیمون باشه. همه چی رو انقدر با جنون، با شدت و سرعت رو به راه کرد که انگار میدونست که فرصت زیادی براش نمونده.
تو اون زمان کوتاه انقدر محبت کرد که شاید کس دیگه این نتونه. نمیتونم فراموشش کنم. قرار بود با هم زندگی کنیم و با هم بمیریم. اون رفت، اما من ویدا، نمیتونم فراموشش کنم. در توان من نیست. من مجبورت نمی کنم که اونو فراموشش کنی. خدایا خوشحالی دخترمو پایدار نگه دار. به خوشحالیش عمر طولانی بده. پروردگارا همیشه زندگیش سر و سامون داشته باشه و از چشم بد دور نگهش دار. خدایا پناهگاه من تویی خدا، فقط تویی که تو هر سختی کنارمون بودی. خودت کمکش کن و همیشه شاد و خوشبختش کن. شاد و خوشبخت. آمین. ببخشید. اصلا مهم نیست. خاصیت شیشه شکستن دیگه.
مهم اینه که دل آدم نشکنه. کجا بودی؟ داشتم نماز میخوندم. وقتی تو به عشق یکی نماز میخونی و گریه میکنی، پس منم میتونم همین کار رو انجام بدم. من این رو جمع میکنم. لازم نیست. نه خودم انجام میدم، نگران نباش. آیزا، این دل قبلنم برای تو بود، ولی الان همش، یعنی همه احساسات و واقعیتاش مال توه. ببینم تو هم با دل و جون منو قبول کردی؟ تو قبلا کسی رو دوست نداشتی؟ این دلت، احساساتت. هرچی بوده گذشته و راجع به گذشته نه تو از من میپرسی نه من از تو. ما الان داریم زندگیمونو شروع میکنیم. البته از این به بعد بهت این اطمینانو میدم که من همیشه تو رو میخوام و مال تو میگیرم. وای ماشاءالله، عروس من یه تیکه ماهه. دانیال پسرم، لطفاً چند ساعتی برو هتل و تدارکات جشن ولیمت رو ببین و چکشون کن. نمیخوام هیچ کمبودی داشته باشیم، فهمیدی؟ تو که فامیلا رو میشناسی مگه نه؟ اگه یه ذره مشکل پیش بیاد حتما حرف در میاره. مامان نگران نباشین، اسکندر داره میره، اون حواسش به همه چی هست. مامان جان مطمئن باشین اسکندر و عمو عیاز حواسشون به همه چی هست. من بیشتر از همه نگران لباس زنداداشم. آخه چی قراره بپوشه؟ دخترم، برای همین اصرار داشتم که 2-3 روز بعد ولیمه رو بگیریم، فهمیدی؟ مامان حرفتون درسته، ولی الان فصل ازدواج ما هستنه، هتل‌ها همه پرن دیگه. آره مامان، این از مهربونی عمو عیازه که در کنار دغدغه‌های مراسمشون مراسم ما هم به عهده گرفتن. ولی خدا را 1000 مرتبه شکر که هر روزی که میاد روزی پر از خوبی و نیکی و خوششانسی. مامان جان لباس ولیمه رو چطور اینقدر زود گیر بیاریم؟ دخترم این کار شاید سخت باشه ولی غیر ممکن نیست. ماشاءالله این همه پاساژای خوب داریم. فقط کافیه خودتون رو یه تکون بدین. پاشین زنداداشو ببر و از اونجا براش یه لباس خیلی زیبا بگیر. باشه؟ مامان من همین یه زنداداشو دارم، واسش هر کاری بخواد انجام میدم. لباس که دیگه چیزی نیست. ولی یه خواهش دارم. هرچند ماشاءالله عروس من انقدر خوشگله که هر رنگی بهش میاد، ولی یه سری رنگا مد نظرمه. مثلا اگه رنگ لباسش صورتی باشه فکر کنم قشنگ بشه. البته اگه صورتی پیدا نشد یا خوشش نیومد خب یه رنگ دیگه بگیرین. قبوله؟ بریم. خدا حافظ. خدا حافظ.
चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। मेरे खुदा मेरे खुदा, रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। जब इश्क़ तेरे मर जाने साई ते जिउंदियां नूं मार मुकावे तू, बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिलां दा खावे तू। چرا اینقدر فکر علکی میکنی؟ تمومش کن دیگه. اینجوری نیست. تاریخ داره دوباره تکرار میشه. احساس میکنم یه امتحان بزرگ پیش رومه. اینجوری نیست ویدا. این فقط ترس درونته و خودت خواستی این ترس همراهت باشه. دیوونگی سائم، این عشق زیاد شما، منصرف شدن سائم از اینکه بره آمریکا و همینطور منصرف شدن شما واسه ادامه دادن درستون تو آمریکا، ناگهانی ازدواج کردن من و سائم و الانم یه دفعه ازدواج کردن با شما، اینا یه اتفاق ساده نیست. داری بی خودی بزرگش میکنی. میدونین همین جوری، دقیقاً همین جوری من و سائمم رفتیم لباسمو خریدیم. اینا میتونه اتفاقی باشه. شاید سرنوشت اونطوری که سائمو از تو جدا کرد تصمیم گرفته که من و تو کنار هم دیگه باشیم. سرنوشت با من انقدر مهربون نیست. سرنوشت با تو مهربونه ویدا. تو چشمام نگاه کن. همون قدری که سائم تو رو دوست داشت، عشقی بیشتر از اون تو چشمای من نسبت به خودت نمیبینی؟ بیا امروز امتحانش کنیم. بیا ببینیم سرنوشت برای ما چی میخواد. امتحانش نکنیم. اونی که بره دیگه بر نمیگرده. عشقم همینطور. نکنه سایه نحسی من روی شما هم بیفته. بس ویدا، میخوام یه چیزی رو بهت بگم. تو باعث شدی درد و رنجام همش از بین بره. چیزی که تو بهش نحسی میگی برای من خوشبختی کامله، میفهمی؟ برای همیشه کنارت میمونم. حسن داداش باید بریم آرایشگاه. باشه चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, برگشتنی میام دنبالت. منتظرم. साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह। मेरे खुदा मेरे खुदा, रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है दुआ मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा। मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा, रूबरू मैं रहूं तेरे, यही है
जमाना है तू, इब्तिदा भी मेरी इंतहा भी है तू, मेरी उम्मीद का हर सहारा है तू, मेरे गम के भंवर का किनारा है तू, तेरी हंसी तेरी खुशी मेरे लिए जन्नत यही, रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ, मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा, मेरी आंखों में रहे तेरे सपने सदा, रूबरू मैं रहूं तेरे यही है दुआ. راستش من از روز اول از اینا خوشم نمی اومد. آخه آدم اینقدر مظلوم و سر به زیر. آبجی از اینکه میبینم اینقدر تنگ نظرین خیلی متاسف میشم. به جای تأسف برای من فکر خوشبختی دخترت باش. منظورتون دقیقاً چیه؟ این که واضحه. اونو بفرست بره. چون من فقط این یه پسر رو دارم و اصلا نمیخوام نحسی کسی بچه‌مو بگیره. وجه من چطور میتونم بگم از اینجا بره؟ ولیمه یه دخترشه. پس بگین بره خونه همون. نه وجه من نمیتونم بگم از اینجا بره. ایاز اونو خواهر خودش میدونه. نسیمه هم مهمون منه. منم اونو خواهرم میدونم. اون از این راه دور بعد یه سفر طولانی اومده که فقط تو خوشی پسر من باشه. من اینو نمیخوام. اونو بفرست بره. تمام. فعلا بریم. خانم تکون نخورید، نباید دارشتون خراب بشه. چشاتون رو ببندین. خانم طلاهاتون کجاست؟ طلا همون قرار بود رافعه بیاره. ویدا اون رافعه حتما تو راهه. تو نگران نباش. من بهش زنگ میزنم. تو آروم باش. نگران نشو. صبر کن. هیچی نمیشه. فقط آروم باش. رافعه دخترم تو هنوز حاضر نشدی؟ ساعتو دیدی؟ مامان 1000 تا کاری که باید انجام بدم و خیلی دست تنهام. یکم دیگه حاضر میشم. واه ماشاءالله داداشم مثل مدلای جذاب میمونه. میمونه چیه؟ هستم دیگه.
داری داداشتو چشم میزنی. مامان جان یعنی چی؟ خواهرها داداشاشونو چش نمیزنن. اول از همه واسه داداشم صدقه دادم. مرسی. یه لحظه، آیسا داره زنگ میزنه. ممکنه حاضر شده باشن و بگه بریم دنبالشون. جواب بده. الو آیسا؟ آره. اوه لعنتی، طلاهای زن داداش. اوه معذرت میخوام، من انقدر سرم شلوغ بود که فراموش کرده بودم. باشه تو نگران نباش، با داداش الان میفرستمشون. باشه؟ فعلا. مامان یه اشتباه بزرگی ازم سر زده. باز چی شده؟ طلاهای زن داداش خونه مونده و یادم رفت براش ببرم. هی بابا چرا با لباساش با هم دیگه نذاشتی آخه؟ مامان فراموش کردم، شما که میدونین 1000 تا کار بوده و منم دست تنها بودم. باشه عیب نداره، من الان میارم که دانیل با خودش ببره اونجا. تو هم برو زودتر حاضر شو. ما هم باید بریم، مردم منتظرمونن. آره ببینید من طلاها رو خودم میبرم آرایشگاه. شما هم پاشین بریم هتل. آره خوبه. باشه ولی دیر نکنینا. سری طلاها رو بهش بده و با خودت بیارش. تو برو حاضر شو، تو هم با من بیا که طلاها رو بهت بدم. زود باش. گفته بودم که کنار لباسا بذارین ولی کی گوش میده؟ راستش من از روز اول از اینا خوشم نمی اومد. آخه آدم اینقدر مظلوم و سر به زیر. آبجی از اینکه میبینم اینقدر تنگ نظرین خیلی متاسف میشم. به جای تأسف برای من فکر خوشبختی دخترت باش. منظور تو دقیقاً چیه؟ این که واضحه. اونو بفرست بره. چون من فقط این یه پسر رو دارم و اصلا نمیخوام نحسی کسی بچه‌مو بگیره. زینب اومدم زن داداش. خانم شما دیگه حاضری؟ ماشینم رسیده و پایین منتظر شماست، میتونین برید. همین که سرویس طلای ایشون هم حاضر شد میفرستیمشون پایین، نگران نباشین. نظرت چیه ویدا؟ من برم؟ داداش خیلی وقت منتظره. تو هم زود کارت تموم میشه. دانیال هم تو راهه، طلاها رو خودش میاره. آره تو برو. من فقط یه خورده نگرانم چون هوا یکم خرابه. یه کاریش میکنم، تو برو. باشه پس مواظب خودت باش. من دیگه میرم. خداحافظ. خانم گوشیتون. ببخشید خانم گوشیتون. بیار. گوشیم. ببخشید داداش، اشتباه از من بود. یکم حواسم پرت شد. حاضرم خسارتشو هر چی باشه پرداخت کنم. نه عیبی نداره، اصلا مهم نیست. خدا رو شکر که کسی آسیبی ندیده. آره اینا که بی‌ارزشن. شما خوبین، میتونید برید. زنده باشین، خیلی آدم خوبی هستین. بفرمایید.
زود کارت تموم میشه. دانیال هم تو راهه، طلا ها رو خودش میاره. من فقط یه خورده نگرانم چون هوا یکم خرابه. شما داری چی کار میکنی؟ چی کار میکنی؟ میدونی که کارای اون چیه، پس هر چی داری رد کن. باشه بهت میگم، فقط اونو از من دورش کن. باشه الان میدمش. سایم کیه؟ اونا کیان؟ باشه همشو میدم، فقط اونو از من دورش کن. اونو از من دورش کن. ساعتت هم بده. زود باش. خیلی خوب بگیر. زود ردش کن. نمیدونم چند نفرن. شاید دارن دزدی میکنن. چرا سایم حرف نمیزنه؟ الو؟ همشو دادم دیگه. اونم ردش کن. زود باش. خیلی خوب بیا اینم بگیر. اینا همش مال خودتون. کافیه؟ خوبه؟ اون چیه؟ اونم بده ببینم. نمیتونی اینو بگیری. برم بهت گفتم اونو بده. زود باش. ردش کن بیا. من اینو نمیتونم. اونو بدی به هم. نمیتونم اینو بدم. این مال عروسیمه. ولم کنید. ولم کن. این مال عروسیمه، بهتون نمیدمش. سایم بده. هرچی که هست لطفاً بده. خواهش میکنم سایم، هرچی که داری بهشون بده. اینو بهتون نمیدم. میخوای بکشم چرا؟ اینو بهتون میدم ولی این یکی رو بهتون نمیدم. زود باش. دارم میکشمت. بزنش. سایم! الو؟ الو ویدا جان، من پایین منتظرتم. اگه تمومی بیا پایین. باشه من الان میام. خدا رو شکر. ببخشید همسرم اومد. میشه تله ها رو بیارین؟ بفرمایید. ممنونم. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।